این رأی‌گیری پیامدهای پایدار خواهد داشت. موقعی که من داشتم مرور می‌کردم این توافق، از خودم می‌پرسیدم که وقتی یک توافق چگونه برخورد می‌کنه با امنیت و ایمنی ایالات متحده آمریکا و همینطور مال اسرائیل. در تمام مدتی که در مجلس نمایندگان و مجلس سنا بودم، همیشه من یک هوادار غیر قابل انکار اسرائیل بودم و موافق بودم با تحریم‌هایی که ایران رو به سر میز مذاکره آورد. همیشه موافق کمک خارجی و کمک نظامی به اسرائیل بودم که بتونه برتری نظامی خودش رو در زمینه دفاع موشکی نگه داره. شما راجع به هولوکاست صحبت کردید. همیشه من متعهد باقی موندم به اینکه اسرائیل یک میهن یهودی داشته باشه که بتونه از خودش دفاع بکنه و اسرائیل همیشه بتونه حساب بکنه روی ایالات متحده آمریکا به عنوان یک شریک بدون تزلزلش. همیشه من متعهد به این اصول بودم. ولی نتیجه گیری من اینه که این توافق چهار راه دستیابی ایران رو به بمب اتمی مسدود میکنه. مستحکمترین و گسترده ترین نظام راستی آزمایی ممکن رو که از سوی آژانس تدوین شده پیش میبره. ایران شدیداً تحت بازبینی خواهد بود. شدیدترین کشور تحت بازرسی خواهد بود در تاریخ آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای. شرایط برچیده شدن تحریم ها بسیار محکمه، بسیار قابل بازبینی است. برچیده شدن تحریم ها البته یک کمی زودتر از اون چی که من میخوام پیش بیاد، ولی من فکر میکنم که نهایتاً میتونه کارا باشه. به همه گزینه ها که نگاه کردم که در واقع خیلی میتونه گستره عمل ضعیفی داشته باشه و محدودی داشته باشه، من حمایت میکنم از این توافق. من مرور بسیار گسترده‌ای کردم، به تمام جنبه‌هاش نگاه کردم، هم مسائل محرمانه و هم غیر محرمانه رو خوندم، همه صفحه‌ها رو دونه دونه خوندم، مشورت کردم با کارشناسان گوناگون در امنیت ملی، کارشناسان هسته‌ای، با منتقدان این توافق، با کسانی که به من رأی دادن در مریلند ملاقات کردم. رفتم به جلسات آگاهی و حتی به وین رفتم تا ملاقات بکنم با مقامات آژانس و وقت زیادی صرف کردم با اونها، با کارمندانشون صحبت کردم، راجب قابلیتاشون پرسیدم، راجب استقلالشون صحبت کردم و در واقع من وظیفم انجام دادم، تکلیفم انجام دادم. تمام راه‌های ایران رو به بمب اتمی مسدود می‌کنه. بله، بلکه آقای رئیس مجلس، واقعاً هیچ راه کوتاهی وجود نداره به یک بمب اتمی. جلوی پروتونوم با کاربرد تسلیحاتی رو می‌گیره، راکتور عراق، نه عراق، نه راکتور عراق، راکتور عراق از نوع طراحی خواهد شد و به صورت خیلی شدید کاهش پیدا میکنه میزان یا قابلیت غنیسازی اورانیوم و تعداد سانتریفیوژ های فردو و نتنز رو کم میکنه. و همینطور اون چیزی که خیلی مهمه اینی که اورانیوم و اون زنجیره هسته‌ای مربوط به اورانیوم و پلوتونیوم همه اینا تحت بازبینی قرار می‌گیرن و این برای 25 سال انجام میشه و همینطور کاهش میده اون ذخیره اورانیوم رو زیر اون سطوحی که لازمه برای ساخت بمب اتم. در پاسخ به سوالای دیگه، آیا کاملا قابل بازبینی، آیا راستی آزمایی کاملا کارا هست تا مطمئن بشیم که آیا تخطی محرمانه‌ای وجود داره؟ بله، من فکر می‌کنم این نظامی کار رو می‌کنه. آژانس دسترسی گسترده‌ای خواهد داشت به تأسیسات اعلام شده جمهوری اسلامی ایران، برابر این ردیابی هر گونه تخطی، ردیابی هر گونه برنامه بسیار روشن خواهد بود، انجام خواهد شد، احتمالش خیلی خیلی زیاده.
و بتونن این که با فقط اطلاع خیلی کوتاه مدت بتونن به بازرسی اونجا بپردازن. آژانسی قابلیت رو داره و این تمامت رو داره و این استقلال رو داره که این کار رو بکنه. بعد از صحبت با اونهایی که در زمینه‌های هسته‌ای هستن و همینطور با رفتن به وین، بله، من فکر می‌کنم که به نظر من تبحر لازم و استقلال لازم رو آژانس داره که این رو اجرایی بکنه توافق مار. البته من باید یک هشدار بدم، برای اینکه آژانس ما بتونه کار خودش رو بکنه، ما هم باید منابع اون آژانس رو مورد مداقه قرار بدیم و نه اینکه شروع بکنه به اینکه از اعتبار مالی که به آژانس میدیم کم بکنیم. اگه توافق دوست ندارید، رأی شما امروزه، نه بعدها. کدام تحریم ها برچیده خواهد شد و تحت چه شرایطی؟ البته من ترجیح میدادم که مثلا 3 سال طول بکشه برچیده شدن تحریم ها، ولی به هر حال تحریم ها به حالت معوق در خواهد اومد، نه بلکه به کلی برچیده نخواهد شد. ایران باید یک گام های خاصی رو برداره در رابطه با غنی‌سازی اورانیوم، اجازه بده بازرسی‌های لازم رو. بعد از اینکه آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای کار خودش رو تکمیل بکنه، برآورد خودش رو، اون وقت ممکن خواهد بود که بتونیم اون تحریم‌ها رو به حالت تعویق در بیاریم. آیا من فکر می‌کنم اعاده تحریم‌ها کارا خواهد بود؟ روسیه، چین و همکاران اروپایی ما می‌خواهند اونا هم که ایران سلاح اصلی نداشته باشه. من فکر می‌کنم که موافقت خواهم بود با اعمال تحریم‌ها از نو اگر تخطی مشخص باشه از سوی جمهوری اسلامی ایران. ولی گزینه‌های دیگر هم باید نگاه کرد. آیا نسبتاً خوبه؟ آیا محشر؟ نه، اونقدر مطمئن نیستم. ولی گزینه‌های دیگه چیه؟ من فکر می‌کنم که گزینه‌ها بسیار محدود هستند و کارایی بسیار محدودی داره. اقدام نظامی و تحریم‌ها، اینا گزینه‌های دیگه بود. بعضی اینها می‌گویند که اگر این توافق را رد کنیم، باید تحریم‌های یک جانبه برا بندازیم و ایران را به سر میز مذاکره بازگردانیم. من شک دارم که اتحادیه اروپا، روسیه و چین ادامه بدن به تحریم‌ها. و اگه فکر کنید که اعاده تحریم‌ها کار نخواهد کرد، به همین دلیل هم این نوع تحریم‌ها، تحریم‌های یک جانبه، کار نخواهد بود. من معتقدم به گزینه نظامی این که باید باشه حتما روی میز، ولی یورش نظامی به ایران برنامه رو 3 سال به تعویق خواهد انداخت. برنامه اصل ایران رو به کلی نابود نخواهد کرد، چیزی که الان دارن. بنابراین باید متوجه باشیم که الان ایران در چه مرحله قرار داره، قابلیت هسته‌ای داره و ما داریم مسیر دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای رو مسدود میکنیم. البته هیچ توافقی ایدئال نیست، به خصوص نوع توافقی که بخواد با ایران مورد مذاکره قرار بگیره، ولی من فکر میکنم این جلوی دستیابی ایران رو به بمب اتمی میگیره و من با رأیم حمایت میکنم از این توافق.